خوش اومدید به چنل نوالیسم مدرن که درش مبانی عرفان سرخپوستی و کاستانه‌دار رو به زبان ریاضی و مدرن آنالیز می‌کنیم. موضوع ویدیوی امروز ما درباره پیوند با تجرید یا روح یا همون قصد هستش. گفتیم یکی از اضلاع اون مثلث انرژی هستش که تو ویدیوهای قبل بهش اشاره کرد و این مقوله پیوند با تجرید به موازات انضباط پیش میره، یعنی باید بهش بپردازیم. تو ویدیو قبلی یکم درباره خواص کلمه و چگونگی استفاده ازش برای پاکسازی پیوند با تجرید یه مقدماتی رو خدمتتون ارائه کردیم. به همین ترتیب وقتی که تصمیم به انجام کاری میگیریم به نوعی قصد درگیر بچه‌ها. اصلا ناخودآگاه ما دائما داریم تصمیم میگیریم دیگه، هرچند این تبدیل به فرمان ذهن شده ولی کماکان قصد درگیره، اون نیروی تجریدی، اون روح درگیره. در واقع با هر عملی ما به نوعی داریم روح رو فراخوانی هم میکنیم. واسه همینه که نشانه ها گاهی اوقات در دسترس قرار میگیرن. برخی از اوقات نشانه ها خیلی زیادن ولی متاسفانه این آگاهی خود ماست که بیش از حد درگیره که نمیتونه به اون نشانه ها توجه بکنه. با توجه به اینکه هر تصمیم گیری قصد نفوذ میکنه، اگر به هر دلیلی در تصمیمت ثابت قدم نباشی و درگیر افکار مزاحم و تردید و غیره بشی، در واقع پیوندت با روح رو داری تضعیف میکنی. شک و تردید چیزی که قاطعیت رو بگیره از تصمیماته. واسه همین میگیم که پیش از تصمیم گیری آقا جان هر چقدر میخوای اندیشه کن، فکر کن، از مشاوران کمک بگیر، ولی هنگام تصمیم گیری دیگه باید قاطع و مصمم باشی، چون جوانبش رو سنجیدی دیگه فقط باید عمل کنی پس از تصمیم گیری، طوری که انگار آخرین نبردت رو زمینه. قبلا هم اشاره کردم این قاطعیت تصمیماتت رو حفظ بکنه، واسط اقتدار تولید بکنه. متوجهی؟ اگه بخوای تعلل کنی، منمن کنی، وقت تلف بکنی، نظرتو همش تغییر بدی و قاطعیتت رو از دست بدی، اون وقت این پیوندت با روح رو تضعیف میکنه که اون اقتدار اعمالت از بین میره. نهایتاً بینندگان اصطلاحاً میگن که اونقدر پیوندت با روح ضعیف میشه تا اینکه نهایتاً منجر به اصطلاحاً فرار روح میشه. بیننده ها میگن فرار روح دیگه به کلی از دسترست خارج میشه و این اگر تبدیل به عمل بشه میشه دیفالت آگاهی دیگه. یعنی چی؟ یعنی صبح از خواب بیدار میشی همون فاصله زیاد نسبت به روح هست، یعنی صبح با گفتگوی درونی الهی به امید تو، و این به خاطر همون حملاتی بیش از حد پروازگره دیگه. به همون نسبتی که فاصلت با تجرید زیاد میشه، پروازگر بیشتر رو تو متمرکز میشه و نیروهای غیر شخصی بیگانه. بنابراین بچه‌ها در نظر داشته باشید که پایه و اساس و اون شالوده پاکسازی پیوند با تجرید همین خلوص تصمیماته که در نهایت به اعمال سالک اقتدار رو القا میکنه. بنابراین باید هوشیار و مراقب باشیم که چی میگیم، چه تصمیمی میگیریم، مسئولیت تمام اعمالمون رو بپذیریم، از تکلم گرفته تا بقیه ها. چرا که با قصد هر کاری، در واقع دون ملچور میگه با هر قصد کردنی آبشاری از وقایع در کیهان جریان پیدا میکنه که اگر آماده نباشیم میتونه به معنای واقعی کلمه پایان سفرمون باشه. دیگه همیشه رو هم میشه دیگه. اگر ندونیم که چه میکنیم، من جلسه پیش هم مثال زدم، هر انتخاب به نوعی محدودتر میشیم، یه جورایی باید دقتمون رو هم ارتقا بدیم. واسه همینه که ساحرها توی سخنوریشون، توی تصمیماتشون خیلی محتاطانه و حساب شده عمل میکنن. جادوگر گفتیم سکوت پیشه میکنه و از سر بزنگاه قصد رو به کار میگیره، با یک کلمه قصد رو احضار میکنه. در واقع بهتره بگم بیرون راندن یک کلمه قصد رو میقاپه. دقت فرمودید؟ پس ما هم میتونیم دیگه، حالا چه شرایطی لازمه الان میگم پس ما هم میتونیم، چون جادوگر هم این کار میکنه. درست مثل پرتاب نیزه فرض کن، از افسونه‌ها فکر میکنی چه شکلی استفاده میکنن، مثلا درمانگرا چطور شفا میدن، پرتوهای انرژی رو چطور روانه میکنن، اینا همش اون کلیدش قصده. و میتونی با همین کلمه بیمار رو شفا بدی، میتونی باهاش از یه موجودی قدردانی کنی یا ستایشش کنی، میتونی حتی دشمنت رو بکشی. بچه‌ها با این همه افکار نفرت و خشونت و غریزه و امثال اینها موجب تضعیف پیوند با روح میشن. اینم تحت عنوان نکته در نظر داشته باشید. چرا؟ چون نفرت، خشونت یا کینه، اینا همه یک سری موجودات بیگانه هستند که انرژی ما رو تلف میکنن.
و حالا نفرت و کینه اینا از تایپ سایه هن. اگر شما روزی به حول قوه الهی به دیدن برسید، پروازگران رو که دسته بندی میکنی متوجه میشید که یه تایپی هستند که کلا تیر و تارن، ولی حالا شاکله های مختلفی دارن. بعضیاشون کلا مال نفرتن. دیدین بعضیا صبح که بلند میشن فقط از یکی بد میگن، یا مثلا این غیبتی که میکنن فکر میکنن چیه، این از اون موجوده میاد، اون موجود سایه الیاف انرژی فرد رو دستکاری میکنه و در قالب غیبت در میاد. دقت میکنین؟ ولی خشونت از نوع انرژتیکه، یعنی به حالت میدان کوانتومی نیست، میدان انرژی داره، یک غیر ارگانیک دیگر. و خلاصه امثال اینا جو انرژی خاری میکنن که این صفات رو به تو القا میکنن دیگه. اینا همشون موجبات تجزیه پیوندت با قصد رو فراهم میکنن. کلمه رو مردم عادی برای برقراری ارتباط و تعامل در تونال استفاده میکنن. در نتیجه ساحر هم برای تماس با روح کلمه رو به کار میگیره. حالا دون ملچور میگه که واقعا خیلی غم انگیزه که این وسیله عالی برای ارتباط با ماورا به خصوص در عصر مدرن تبدیل به یک وراجی ذهنی روزمره شده. چطوره که توی عصر آریان ها این اتفاق افتاده واقعا؟ که آروم آروم تبدیل شده به این دیگه. این وراجیه دیگه الان درونیه که به عنوان گفتگوی درونی ازش یاد می‌کنیم. یه نکته‌ای هم هست بچه‌ها، خدمتتون بگم. یکی از بچه‌ها سوال پرسیده بود. بچه‌ها اون چی که مهمه اصلا خود کلمه نیست. یعنی اصلا مهم نیست شما چه کلمه‌ای رو استفاده می‌کنی. شما کلمات اقتدار رو هم بخوای شلول حالی بیالی اینجوری خواب و مثلا فلان این شکلی بخوای بگی، هیچ اتفاق خاصی نمیفته. نخیر. ولی یه کلمه‌ای که به ظاهر بی‌معناست ولی ارتعاشش بالای قصد تو رو بتونه متمرکز کنه، اون کلمه می‌بینی فرمانت رو جاری میکنه و میرسونه. در واقع اصلا مهم اون کلمه نیست، دقت می‌فرمایید، بلکه قصدیه که پشت اون کلمه نهفته است. شما میشپونید پشتش و اون انرژی لازم رو برای اون تغییر در کیهان منتشر میکنه. قصد بچه‌ها یک نیروی غیر شخصیه، اما با هر سالکی به طور شخصی ارتباط برقرار میکنه. یعنی هر کسی راه خودش رو داره ها. هر کسی باید به تنهای خودش با آزمون و خطا کشف کنه. ما گفتیم دیگه بیس مسیر معرفت و به خصوص مسیر مبارزه آزمون و خطاست. تجربه، یعنی شخصا باید شما ترای بکنی. بنابراین هر سالکی پیوند شخصی با روح. حال اینکه خود روح یک چیز غیر شخصی ها، ولی با این وجود یک روش کلی برای این کار هست. ما بهش میگیم مسیر مبارز. مسیر مبارز. الان یه خورده بیشتر براتون میگم در موردش. چی میگی شما؟ این همه پیام میگی، چه خبرتونه؟ پرسیدن در جریان تاریخچه خلقت زبان چه زمانی کشف شد؟ حالا دقیقا ما نمیتونیم بگیم، ولی خب عصر آتلانتیسیان ها که ما زبان داشتیم. خب ما نمیتونیم بگیم زبان توی چه مرحله‌ای از تکامل بوده. تو عصر آریان ها میتونیم بگیم زبان تونال در واقع به وجود اومد. فقط میفرمایید زبان تونال ها یعنی زبانی که دیگه مبنای ارتباطات و تعاملات نظام‌های اجتماعی و عناصر نظام‌های اجتماعی قرار گرفت. قبل از اون جایگاه کلمه با چه پر میشه؟ قبل از اون کلمه بود، وجود داشت. ما خدمتتون عرض کردیم در ازل هم کلمه بود. اصلا خلقت از کلمه است. منتها اون کلمه دیگه، این کلمه‌ای که الان من دارم برای شما منتشر میکنن نبوده. اون کلمه دیگه یک چیز تجریدیه اصلا. اما این کلمه تونال از عصر آریان ها در واقع شکل گرفته. شما میدونید دیگه در دقت دوم ما باز نیاز به تکلم نداریم. کلمه هست، همین کلماتی که الان دارید میشنوید تو دقت دوم هست، اما نیازی بهش نیست، چون شما با یک تمرین خیلی ساده میتونید درونی ارتباط بگیرید. حتی تو دقت دوم هم نه، توی تمرکزهای سیلوسایب و نمیدونم انواع اقسام این مواد قدرت اصلا نیازی به تکلم نیست. دقت میفرمایید؟ بنابراین قبل از اون جایگاه کلمه با چه پر میشد، ما در یک کلام میتونیم بگیم معرفت خاموش. ما از معرفت خاموش اومدیم دیگه. یعنی موجودات با معرفت خاموش با هم ارتباط می‌گرفتن. در معرفت خاموش با هم ارتباط برقرار می‌کردن. دقت می‌فرمایید؟ خیلی خوب، بذارید ادامه بدیم. گفتیم که یک روش کلی وجود داره برای استفاده از کلمه برای متمرکز ساختن بس. ببینید بچه‌ها، اون روش کلی اسمش از مسیر مبارزه، The Warrior's Path. در مسیر مبارزه سالک تحت یک انضباط انرژی ذخیره می‌کنه. این رو برای این میگم که ارتباط قضیه پیوند با تجرید دوباره برای شما روشن بشه که چه ربطی داره با انضباط. ما گفتیم میگه اون مثلثی رو که جلسه پیش خدمتتون عرض کردیم،
قاعدش انضباط، یک ضلعش پیوند با تجریده، یک ضلعش در واقع اراده که حالا اراده رو بعداً بهش میرسیم. این مثلث اسمش از مثلث انرژی. بدین ترتیب انضباط رو به روح مرتبط میکنه که سالک در مسیر مبارزه خودش یک انضباطی رو میچینه و تحت اون انضباط در اون چارچوب خاص انرژی ذخیره میکنه که برای برقراری پیوند با تجرید اون انرژی ضروریه. چرا؟ چون حتما تو کتابا خوندین دیگه، روح فقط با سالکان بی عیب و نقص ارتباط برقرار میکنه. یعنی چی بی عیب و نقص؟ یعنی اونی که انرژی کافی ذخیره کرده باشه. و دون ملچور میگه تونال رو سازماندهی کرده باشه. باز دوباره فلش بک بزنم به جلسه قبل. یعنی کسی که شلوغ پلوغ اطرافش هیچی سر و تن نداره، این چطور میتونه پیوندی با یک ارتعاش بالا برقرار کنه؟ و به همین ترتیب کارورز مرور دوباره و حرکات جادویی باشه. این مبارز که میگیم همینه دیگه. حالا مرور دوباره باز بهش میرسیم و حرکات جادویی هم همینطور. اینا موارد انضباط هستند. برای برخی‌ها ممکنه بلافاصله اتصال برقرار بشه و برای برخی دیگه هم ممکنه یه عمر طول بکشه. دقت می‌فرمایید. اما نکته‌ای که می‌خواستم بهتون بگم در مورد بی‌عیب و نقصی همینجا بهتون بگم بچه‌ها. توی نوالیسم بی‌عیب و نقصی یا ایمپکبیلیتی به معنای ذخیره‌سازی انرژی، یعنی سالک هیچ دغدغه‌ای غیر از این نداره. هیچ دغدغه‌ای غیر از این نداره. این سوخته باید باشه دیگه. تا وقتی که یک نیروی خارجی اومد انگولکت کرد، تو چطور دوباره خودت رو کوک نگه داری تا از مسیر هوش خارج نشی؟ همه این بحثا برای موندن در مسیر هوش دیگه. ما از مسیر دل در واقع شروع کردیم بحث رو. اون ذخیره سازی انرژی و دون ملچور میگه که به هیچ وجه ربطی به اخلاق نداره این قضیه بی‌عیب و نقصی از نقطه نظر شمنیسم و نوالیسم. و با این وجود همزمان میگه که انسان‌های بی اخلاق گرایش عجیبی در تخلیه بی‌رویه انرژی دارن. کسی که بی عیب و نقصه تو چارچوب اخلاق لزومی نداره عمل بکنه. دقت می‌کنی؟ یعنی یه طرف هست. اینو خواستم داخل پرانتز اشاره کرده باشم. خب بچه‌ها، برای اینکه ویدیو بیش از این طولانی نشه، مبحث فراخوانی روح رو موکول می‌کنم به ویدیوهای بعدی. راستی بچه‌ها، پلیلیست‌های دیگه کانال رو حتما نگاه کردید دیگه. اون مفاهیم نیاز هستن ها. حتما ویدیوهای قبلی رو تماشا کنید.